یالا گسته تونیم هم انتحالم به چنل یوتیوب خیلی خوش اومدین. آشنا دیسپک داده به مشکی 8 دقیقه موزیک ویدیو. من نمیدونم چی خونده چیکار کرده، ولی خب اکانت ها معلومه که خیلی ترکونده. من 30-40 ثانیهش حقیقتا بیشتر نشنیدم. بریم هم داشته باشیم. من یوتیوب آشنا اسم کار از سند و مثل اینکه باید خیلی دیسپک قوی باشه تو 8 دقیقه جواب دیس های مشکی رو داده باشه. Let's go. خب اینم که مشکیه دیگه، داره از موزیک ویدیوهای مشکی و اون کنارم سینه استوری و طور چیزاست. هشدار: تماشای این مستند به افرادی که به دروغ، دورویی و فریب علاقمند هستن توصیه نمیشه. مثل اینکه فکت، یعنی میخواد فکت بگه. خب آشنا رو داریم با برند امیری که تیشرتشه. این آسانسور هم خیلی داستانه. آسانسور اول آشنا پانچ نقطه جی رو انداخت، بعد مشکی باز دیسپکی داد با نقطه جی، داره اشاره میکنه بیا تو آسانسوری که کلا بحثش در مورد نقطه جی بوده. ازم شدی پر انگاری جدیدن، خستر حدیثایی که تو بندازی ندیدم، نترسم تو ظرف غذا ریختم هر سری که داشتم میکردم، من خود ارضایی عزیزم. از همین اول شروع کرد، جواب پانچ مشکی رو داد که داشت میگفتش که آشنا تو میکنم با یه رپ کن جقی که منظورش آشنا بود، میگیرم و خود ارضایی میکنم سمتو میذارم که شدیدن تو میخوای شبی من باشی، یه کار میکنم تیر کنی تو شقیقت خالی، عجیب بتالی قله علمو چیه تو حشاشین بری قزوین برمیگردی پری دریایی. اشاره داره به کار حشاشین مشکی در واقع که یکی از ترندترین کاراشه و داره میگه تو بری اون ورا انگولت میکنه. وقتی آشنا میاد جا سکته داره، کریر امثال داغونه تا زنده باشه، راه اشترازه هرکی سمت توه زدمش، وگرنه چرا پوتک باید برات کامنت بذاره. اشاره پوری پوتک داره که پوتک توی دیدم یکی دوتا از ویدئوهای یوتیوبش به مشکی ریاکشن رفته، براش هم کامنت گذاشته و این داستان. افتادم گیر تویی که هیچ آرتیستی حال نمی کنه با آتسیست تو دیده، حرفت ویون ازم وقتی کل فالوور خودت تو تیمت رو هم بازم کمتر از سین استوریمه. اینو فکر کنم داره راست میگه. حالا من با مشکی هم خیلی حال میکنم واقعا، تو ریاکشن قبلی گفتم، ولی آشنا خب 1 میلیون فالوور داره و مثل اینکه از همه رپکان ها فعلا ویوش بیشتر. فکر میکنی قرعه رو بردی، ولی زیادی رو به هد دادم که دون در رو بردی. جالب دست کرد تو کاپوت فاک داد. راست میگی سوراخمو دیدی، چون به هر کی ریدم نشستی همونجا و پشت سرم گوهمو خوردی. چقدر داره پانچ میزنه، خیلی خوب داره بک میده. اشاره به پانچ مشکی داشت که میگفت تنها نقطه جی که دیدی نمیدونم سوراخت بود همچی چیزی. داره جوابشو میده، میگه وقتی من میرم برینم، حالا چرا دارم توصیف میکنم اینا، اونجا فقط نقطه جی من میبینی، نقطه سوراخمو میبینی چون داری گوهمو میخوری. چرا داری تحلیل میکنی؟ بهتره این بازی و کشتری اوچ، و یعنی بالا جنازت میزنم قیصری نوش، میگی با پله اومدی تو کل پله های ترقی و بری بالا تازه بعد بپری روش. این عروسکی هم کلی عجبه، نه میمونه چیه که خب رنگش مشکیه و طبیعتا داره با مشکی صحبت میکنه، یه جورایی داره میگه تو واسه من حکم عروسک رو داری. ازت یه سوال دارم، چطوری توی موزیکات میگی شیطان پرستی؟ چطور انقدر راحت سیاسی میخونی؟ ویدیوش هم میاد در حالی که حتی از تهران نرفتی. چه حرف عجیب غریبی داره میزنه مشکی. خب کارهای سیاسی و ترزی داره میده بیرون، داده و حالا الان هم داره میده و کف تهران هم هست. و سوالی که البته تو کامنت ها من دیده بودم گهگاهی می نوشتن، این که چجوری داخل ایران این اتفاق داره میفته، داره اینجوری میخونه و کسی کاری نداره، داره اینو بیان میکنه. حالا نظرتون رو بنویسید اگه شما هم حالا یا مخالفید یا موافق. چون هممون یه کسایی رو میشناسیم که با این کار به مشکل خوردن، نکنه اشتباهه لابا چون قیافرید جانی پیدا نمیشی، نظرت چیه تو اینترنت بکنیم یه سرچ ساده؟ این که داره میگه، خب داره میگه منظورش اینه که کلا فوای کلامش که هر کسی تو ایران اومده حالا همچین آهنگای خونده، حالا به هر حال رفته جواب پس داد و فلا اینا، میگه تو چرا هیچ اتفاقی برات نیفتاد؟ چی شد؟ دانیال تضاد سرچ کرد؟ نه امیدوارم نه.
دانیال میگه که نمیدونم چه عجیب غریبه اما لو داد، مثل این که مشکی در واقع مشکی نیست و اسمش هست دانیال تزاد، که من نمیدونم با اون اسم فعالیت میکرده این پست ها و اینا. دانیال تزاد فکرشو نمی کردی نه. پشمام رفته رزومه مشکی رو در آورده، فهمیده که قبلا اسمش دانیال تزاد بوده و چهرهش هم مشخص بوده و برحال یه نصب که داشت میخون، میگه تو اونی. و این خیلی داستان اگه واقعی باشه، چون مشکی چهرهش رو پوشونده واسه داستانا، یعنی کار اعتراضی که میخونه. روباه مکار فکرشو نمی کردی، ریلکس همینطوری ریلکس، تو که خیالت راحت، تو که کونه دیمست، آخه کسی کاری با تو نداره که جیگر. فکر میکنم مشکی نمیدونم قراره بیاد چه جواب بده، یعنی میخواد بیاد چی بگه در مقابل این حرف، ولی خب بد فکتی رو کرده. اگه واقعیت داشته باشه، البته من نمیدونم واقعیت داره، اونم تو ایران که مردم همه چی رو دیدن. آه الکی فردا نگی گرفتنه که هیچ کدوم اینا باور نمیشه دیگه، عشق هست وگرنه چطور اینا کار ندارن به سیاسی خونی که کلی فیلم و عکس ازش رو اینترنت هست. نمیدونم، نظرتونو بنویسید، شاید داره راست میگه، میگه چجوری داری این کار رو میکنی، کسی کاری نداره. پشمام ریخته، با آشنا نمیخورد اینقدر عجیب غریب باشه. بین من و توی شب و فوقینی بده این کار نمیذارم دیگه، من برا تو میدی اومدی چسبیدی به ام سیگیل بازی برا ویو، ولی تو سیگیلم باشی که چقال تن و سولی توی... چه پانچی میندازه، میگه اگه تو سیگیلم باشی تهش سیگیل تن و سولی واسه من. که خلنگ پوتکی میشی کفن خوشونتی، رفتی اون دنیا پن نداشته باش ازم کدورتی، عق نگذرین دافتم خیلی پلنگه، ولی چون مثل خودته بهش میگیم پلنگ صورتی. داف مشکی کیه؟ من ندیدم حقیقت امر، از مشکی تا حالا داف ندیدم. و اینکه خدنگ پوتکم خیلی لاین عجیبی بود، حالا نمیدونم آیا واقعا اینقدر ارتباطشون عجیبه مشکی و پوتک. کار من از چه نمیدی باره ترم مرد برگه برنده رو رو میکنم نه جا بزنم تشتینا رو بی خیال، فقط ببین چه حالی دارم بعد این اون بند خدایی که برای داوسمش رفتن. منظورش بعد همین فکتی که حالا رو کرد که این دانیال تزاده و خب یه سری داوسمش هم دیدم که دخترها رفتن روی کار مشکی، که اون لاینش که میاد آشنا رو مسخره میکرد، نصف پنج رو بستم دیگه رو اون لاین. تویی که خدا پروفایل مشکیه، میگی بعض پروفایلو صورتیمون بوگافیده، مگه تو تو اوج شلوغی نفهمیدم این پروفایلش چی بود که تویی که میگه تویی که خدا میگی، خدا میگی وضعیت پروفایل تو نمیفهمم چیه. خدا میگی بعض پروفایلو صورتیمون بوگافیده، مگه تو تو اوج شلوغی ها ترک ندادی، پس چرا اینجایی، فرق تو با توما چیه؟ او خودتون قضاوت کن. باید بشی معاینه سی سی تا توی توهم سوالت بمیری، تو گوگل بنویس سی ال او دبلیو ان، اونجا تنها جاییه که تو با خودت مقایسه میشی. چه عجیبه، اینو سرچ میکنی فقط دلغک میاد. خرج داروهای مامانم و بابام اگه داره میشه پول استفادم رو اعتقادم، امروز بهترین و بدترین روزت، خوبیش اینه بالاخره تونستی ازم بکو گرفتی. در مورد مریضی مامان آشنام خب فهم کنم مشکی لاین انداخته بود، مثل اینکه مامان آشنا یه مریضی داره که امیدوارم بهتر بشه، مثل اینکه خیلی این داستان دارکه. منم دوست ندارم اصلا رپی بشنم که خانواده طرف اومده تو وارد داستان شده، حالا چه زنش بشه چه مامانش بشه. قسمت بعدش اینه اومدم چونت بذارم، یه چیزایی ازت فهمیدم دیدی روهم رفبا، ولی اگه واسه سوال از کجا فهمیدم شاید از داداش تنید محمد جواد. پشمام داره میگه این فکتایی که دارم میگم و از محمد جواد که داداش تنید، یعنی داداش واقعیش باورم نمیشه، یعنی چون آخه ببینین که آب مشکی دانیال تزاده اینو کسی تا حالا نفهمیده بود، معلوم نیست آشنا قطعا از یک فردی متوجه شده که خیلی با مشکی رابطه نزدیکی داره، حالا محمد جواد نابی نمیدونم داداش واقعیشه یا داداشیشه در واقع.
مردم میدونن اسم تو شناسنامه محمد رضا سیاه، داشتن انتظار دیگه. به نظر من چیزی که قراره خیلی خیلی شوکشون بکنه فهمیدن سن واقعیته. اسمش هم محمد رضاست. بعد چجوری محمد رضاست؟ مگه اونجا دانیال تضاد نبود؟ خب شاید ممکنه اسمشو عوض کنه دیگه. و اون محمد رضا که اسم خودشه به اون محمد جوادی که گفت مثل اینکه واقعا داداشش. داداش آدم که نمیاد آمار بده. ساری 81 نیست 77 81 نیست 77. ای مشکی من گفته بوده که سنش 81ه، ولی آشنا داریم یه متولد 77ه. من نشنیدم جایی که مشکی گفته باشه متولد 81ام. یه بار گفت تو 98 17 سالم بوده حساب کردیم میشد مثلا 25 سالش، ولی 77 هم باشه تقریبا میشه همون اولش. رو کردم من برگا تو بچه تو قلمت هیچ وقت قوی نبود، فقط توی کار سیاست و دروغ اندازه داری. سال 96 ترک دادی روی سایت و 81 چرا فیس چبی 15 سالانی؟ ای رفته آمارشو در آورده رو سایت ها. فکر میکنم سایت رپ صداست که آهنگ دانیال تضاد یا همون مشکی الان اینم اولین باره داره رو میشه مثل که چهره مشکیه. سال 97 هم اینطور قیافت و چقدر دیگه باید رو بود. اینم یه عکس دیگه از مشکی که 97 کار داده. چقدر رفته در آورده اینا رو. کنم از این داستانا دادا آقا تو موزیکش فرمونده که آنتی سیستم اون وقت رکاشو میداده از رو آپارات بالا. وای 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 مشکی خب داره آنتی سیستم به قول آشنا میخونه، ولی کارش روی کارهای قدیمش که دانیال تضاد بوده روی آپارات و ایناست. دارک شد. باید خودتو عشوشینات پارشین، تو فقط یه آدم دلالی نباقی. برام جالبه متولد 77 بودی، چرا میخواستی خودتو لاش شدی یا جا بدی؟ من نمیدونم این فکتور از کجا آورده. از هر جا آورده قطعا اون طرف خیلی رابطه نزدیکی داشته و مشکی. عجیب شدن ها. این بوده تو صورتی میخوای رو مایه تاثیر بذاری، تو رو یشدی ببینه که حامله ای، باید با سوسکا گموگور بشی واسه تخلیه چایی. خیلی یزید رفته همه فریستایل های قدیم مشکی رو در آورده، آمارش رو نمیدونم تو سایت ها و اینا. این کارا مال 95-96 بوده، دانیال تضاد بوده اون زمان، یعنی یه چی اولوش مثلا 6-7 سال پیش همه رفته در آورده. ولی تو همه جا دیدی ساکته، روباه مکاری بین مردم، چی میگی وا بده؟ اگه واسه نیکا خونی چرا 200 کا بشه آن؟ چون گول زدن مردم واسه جیبت لازمه نه؟ او حرفی که فهم کنم ام جی و اینا به فدایی میزدن که میگفتن آقا تو شما اگه اعتراضی میخونین چرا ویو اینا. البته فدایی زمانی نیومده بگه ویو، ولی خب شاپور مثل این که میگفت. آه پوری اومد به شاپور گفت حتما برای کاسبی بوده. اینم داره همون حرفو میزنه. حالا که معلوم شده 98 کجا بودی کو اضافی نخور داغ مردم تازشه، تو فقط پول یوتیوبو میشناسی، جاسه کوچولو میخوای اسمشونو بیاری دهن و آب بکش. 98 من کجا بوده مشکی؟ چیزی نگفت، فقط گفت اونجا نبودی. مشکی خودش ادعا میکرد کف خیابون و اینا بوده. همه حسابام باهات تسویه میشن چون من مثل تو الاچی خودمو تغییر نمیدم. اسم من و نیکو فقط داری پول در میاری، درست و غلطشو بذار مردم تصمیم بگیرن. از آشنات من اصلا یک چیزی که الان متوجه شدم، این کارش کلا یک مرزیه بین کارهای قبلیش و حالا کارهای بعدش. خیلی قوی تر شده واقعا، پانچاش واقعا قوی تر شده. از این به بعد از طرف نیکو میگه این آدم مریض جکون وقت تو موزیکش فوش میده به مادر مریضم. او ببین این قضیه خیلی بده، جدی دارم میگم. اصلا من ببین من خیلی مشکی خیلی خفنه واقعا دارم میگم، و آشنام خیلی خفنه. منطقه این که مثلا مادر یکی مریض باشه تو بیف بخوای به مادر اون چیزی بگی درست نیست، میدونی؟ اون مادر شاید ببینه، حالا سوبروازی نمیخوام در ایران، شاید بشنوه به گوشش برسه و میدونم که مامان آشنا مریضه ایشالا هم بهتر بشه، یکم دارکه این داستان. سب کن منظور از دونات چی بود؟ ما دهه 80 رو میگی؟ دونات چیه؟ منظورش دونات چیه؟ یه دونه تسبیح آدمه، نمیدونم ماره بیف پوریه یا بیف اینا. اینقدر که اینا دیس و دیس بگ میدن آدم قاطی میکنه.
این هم همون تصاویره که اول موزیک ویدیو اومد. چرا تموم نمیشه؟ چرا طولانیه؟ میگم چطوره یکی بشونی بغلت بگی یک سمنه یا که فامیلای منه این مدلی ازش حرف بکشی؟ چی شد؟ چرا رفت؟ آه سویت شد، سویت شد در روی موزیک ویدیو هم رفت روی موزیک. میدونی چیش خیلی جالبه؟ اینکه با سرچ ساده عکسات و ویدیوهات و ترک هایی که قبلا دادی همه چیت میاد بالا. من نمیدونم ولی میگم یکی از نزدیکای مشکی این کارو کرده، هر کی بوده بد کاری کرده چون تا الان لو نرفته بود این داستان. ولی خیلی ریلکس یه ماسک کشیدی رو صورت تو، به هر کی دلت میخواد فوش میدی، به من تهمت میزنی، به اون چه میدونم دیس میدی، ولی هیچ اتفاقی واسهت نمیفته. معلوم نیست بعد از این چی بشه، ولی همون حرفی که در مورد خیلی رپ‌کن‌ها خیلی‌ها میزنن که چرا اتفاقی براتون نمیافته. حالا امیدوارم اتفاق برای هیچ کی نیفته، ولی خب بعد نیه خبر فیک پخش کنی که گرفتنت. نترس. به نظرت کی حالا شرف داره؟ من یا تو؟ خبر فیک ها داره میگه اگه این دیسو که شنیدی و اینا نیا بگو که دستگیرت کردن و اینا، خبر فیک و ایتور چیزا داره، یه جورایی برقش همه رو میکنه آشنا دیگه. زندگیمون اینه فیلم جرمی دم همه رو بعد از جلو رو منمین بره بالا سر جنازت بایستادم جایی همه خالی، این احتمالا بدترین درد زندگیت بشه. بعد جور صفر گرفته و ولکنم نیست آخه مشید. بعد جور تو دو سه تا ترک اومد به آشنا انداخت و آشنا یه جوابی نداده بود، الان اومده قشنگ خالی کنه. آشنا داشت بدون تلاشه که هر جور گذشت چیه دروغ و سوابق منفور کس خلمه جا عکسات از ماسکو در بیار فازه چیو داری ریم سریو مناطق معروم ریم سریو توی کشتیکش اونایی که قدیم یادشونه شخصی بود نام ریم سریو که خیلی ریز و پیزه بود و ماسک مینداخت رو صورتش و یادم چهرهش رو مثلا هیچکی نمیدید و اینا. میگه مشکی ریم سریو مناطق معروم واسه بیف تو خیلی راحتی گلم نه فقط تو مثل تو جمشش تا پاپتی دورم تو رپ که خوری بی خیال خیابون و دعوا جرعتشو داری کلا فریز پارت میکنم با... فکر کنم مشکی میگفت اگه بزنی فقط تو کلاف دیوتی میزنی، همچین لاینی داشت. بعد این لاین آشنایی کم بچه گونه بود، میگه تو خیابون که نیستی کلاف فریز پارت میکنم دیگه، مال سن خودشونه دیگه. بابا صورتی اون ماسکو در بیار، ما که میدونیم اینا به تو هیچ کاری ندارن، موزیکاتو گوش میدم خود به خود اصال میشم، واقعا اینو مطمئنی موزیکات ساب نمینالن داخل. خیلی داره تاکید میکنه که به تو کاری ندارن. کاور موزیک هم عجیبه که یک چیز کرده، اون ماسک مشکی و یه ماسک این درین ماسک ویسکی ماسک صورتی گذاشته. چی داری به چوغم بیماری یه دونم به من میگی بس خوشبول من گیر بک دادم چون بابام گفت واسه امتحان باید ریاضی بخونم. وقتی چرا بعضی لاینش یه جوریه، داره میگه من نمیخواستم بک بدم بابام گفت ریاضی بخونم، مثلا میخواست بگه درس از تو مهمتره یا نمیدونم. فهمیدم 5000 دلار در میاری یوتیوب به قرآن که عوض کردم بیام سیاسی بخونم. 5000 دلار مشکی در آورده یوتیوب؟ بریم رپر شیم. 5000 دلار چقدر میکنه؟ 5 6 6 5 6 30 تا 300 میلیون. میگه اگه همچین پولی داره میاد بره مثلا آشنا هم سیاسی بخونه. واقعا خنده میگیره سنت هم دروغ گفتی دانیال تزاد. تو دیواری به جونم قسم زندگیمونه اینه فیلم جرمی دم همه رو بعد از جلو نمیدونم مشکی میخواد چه ریاکشنی داشته باشه، بیاد اسمشو بگه ماسکشو برداره بگه اینا دروغه، اگه دروغه خب با صداش شبیه همون دانیال تزاده. خیلی عجیب شد، فکر میکنم مشکی فکر نمیکرد که آشنا هم چیزی رو کنه. رومه نمین بره بالا سر جنازت بایستادم جایی همه خالی، این احتمالا بدترین درد زندگیت بشه. این کورسشه فکر کنم دوباره تکرار شد.
فکر نکن که فاز دوستی دارم، منظورت از دونات ما ده هشتادی هست. حالا که اینطوری شد منم خب دونه هامو توت میذارم، توت میکارم، توت میشینم، توت میارم، تو با تلافی میخواد این توت میذارم توت میذارم. فکر میکنم الهام گرفته شده از یک ویدیو تو اکسپلور بود، میگفت اینا توت میکنن این درخت ها توت میکنن. فکر میکنم از اون رفتم بیای تلاش تو یاد اون افتاد میتونی بکنی، اینا فقط تو لیوانم چیزی بریزن زبونه توتی دارن. همین که عبدالله و خلق الله و قافیه نکردم یعنی خیلی بیشتر بود از تو. او به مشکی تیکه داره میندازه، تو یکی از ویدیوهاش بود خلق الله، آم همون دیس آشنا بود، میگم خلق الله عبدالله چونی بارم. خیلی دروغی، ولی فکر کردی میذارم پشت دروغات قایم بشی همینطوری ویو بگیری تو یوتیوب بعد اینا. مثل این که واقعا اون 5000 دلاره واقعی بوده که آشنا اومدم چی دیسه هی هم داره میگه، میگه تو توی یوتیوب خوب پول داری در میاری، خوبم داری در میاری، تا صبح دیس بده من چوابی میگیری دستت هم شد چوابی. آخرش هم که گفت به قول حسین رحمتی به کیف و کفشم، گفت هر چقدر اگه دیس بدی من دیگه جوابتو نمیدم، کاری که حسین کرد و فدایی ترک فاتر داد، حسین دیگه کاری نکرد، دیس بک نداد. آشنا میگه که اینو بخوای دیس بدی من دیگه بک نمیدم. خیلی عجیب بود، 8 دقیقه 7 دقیقه خوردی موزیک ویدیو فکت عجیبی رو کرد و توقع نداشتم. حقیقتا من تو قبل این آشنا رو یه لول پایین‌تر می‌دونستم از مشکی، چون یکم لایناش بچگونه‌تر بود، اما الان قشنگ برابرن و تو این کار خیلی آشنا قوی بود، واقعا دارم میگم خیلی قوی بود. و اینکه نمیدونم مشکی قرار چه بکی بده و در مورد چهرهش، اسمش و این طور مسائلی که آشنا توضیح داد بخواد چه توضیحاتی بده من نمیدونم. حالا شما نظرتون رو بنویسین، لایک ساب فراموش نشه، خیلی مخلصم تا ویدیو بعدی.